قسمت 1. بنبست اقتصادی. دهه 1970 شوروی در نگاه اول یک ابرقدرت جهانی بود. کشوری با صنایع سنگین و تسلیحات پیشرفته که توانسته بود در برابر ایالات متحده قد علم کند. اما این قدرت ظاهری بر پایه‌های اقتصادی بنا شده بود که از درون پوسیده و ناکارآمد بودند. قلب این مشکلات در ساختار متمرکز و سختگیرانه نظام اقتصادی نهفته بود. نظامی که به جای بهره‌گیری از بازار آزاد و نوآوری بر برنامه‌ریزی مرکزی متکی بود. اما این برنامه‌ریزی‌ها اغلب از واقعیت‌های اقتصادی فاصله داشتند. در این دوره شوروی تمام تمرکز خود را بر صنایع سنگین مانند فولاد، زغالسنگ و تولید تسلیحات گذاشته بود. این صنایع اگرچه به قدرت نظامی کشور کمک می‌کردند، اما بهای سنگینی برای اقتصاد داشتند. به عنوان مثال کارخانه‌های فولاد در حالی که هزاران تن محصول تولید می‌کردند، به ندرت به کیفیت یا کاربرد آن توجه داشتند. در نتیجه سرمایه‌ای که می‌توانست صرف تولید کالاهای مصرفی مانند لباس، لوازم خانگی یا مواد غذایی شود، در این صنایع سنگین و ناکارآمد هدر می‌رفت. مردم عادی شوروی در صف‌های طولانی برای خرید نان یا لباس می‌ایستادند و این کمبودها به بخشی از زندگی روزمره آنها تبدیل شده بود. تصور کنید که برای خرید یک جفت کفش باید ماه‌ها در انتظار بمانید. این وضعیت نه تنها زندگی را دشوار کرده بود، بلکه اعتماد عمومی به نظام را به شدت تضعیف می‌کرد. علاوه بر این، جنگ سرد فشار اقتصادی بی‌سابقه‌ای بر شوروی تحمیل کرده بود. رقابت تسلیحاتی با آمریکا و تلاش برای برتری نظامی بودجه عظیمی را می‌طلبید. این فشار به معنای کاهش سرمایه‌گذاری در بخش‌های حیاتی دیگر بود. برای مثال، بیمارستان‌ها و مدارس از کمبود بودجه رنج می‌بردند و زیرساخت‌ها به سرعت فرسوده می‌شدند. یک مثال ساده: در بسیاری از مناطق روستایی شوروی دسترسی به خدمات اولیه بهداشتی یا حتی آب لوله‌کشی وجود نداشت. نظام برنامه‌ریزی متمرکز که به صورت نظری برای ایجاد هماهنگی و کارایی طراحی شده بود، در عمل به یکی از بزرگترین موانع رشد اقتصادی تبدیل شد. تصمیمات اقتصادی به دست نهادی مرکزی گرفته میشد که اغلب از نیازها و واقعیت‌های محلی بی اطلاع بود. کارخانه‌ها برای رسیدن به اهداف تولید سالانه به کمیت توجه می‌کردند، نه کیفیت. نتیجه: کالاهایی بی کیفیت و اغلب غیر قابل استفاده که تنها منابع کشور را هدر می‌دادند. برای مثال یکی از مدیران کارخانه‌های تولیدی به طنز گفته بود: ما هزاران جفت کفش تولید می‌کنیم، اما هیچ کس نمی‌تواند آنها را بپوشد. با کاهش قیمت نفت در اواخر دهه 1970 و اوایل دهه 1980 مشکلات اقتصادی شوروی عمیق‌تر شد. درآمدهای نفتی که ستون اصلی اقتصاد بودند به شدت کاهش یافت. شوروی که به شدت به صادرات نفت و گاز متکی بود، با کاهش درآمدهای ارزی توانایی‌های خود را برای تأمین نیازهای داخلی و ادامه رقابت با غرب از دست داد. این موضوع کشور را در یک چرخه باطل از کاهش تولید و افزایش بدهی فرو برد. جنگ‌های نیابتی در مناطق مختلف جهان همچون افغانستان، آفریقا و آمریکای لاتین نیز هزینه‌های هنگفتی را به اقتصاد تحمیل می‌کرد. دولت شوروی با حمایت از متحدان کمونیستی در این مناطق تلاش می‌کرد نفوذ ایدئولوژیکی خود را گسترش دهد، اما این سیاست‌ها عملاً فشار بیشتری به مردم عادی وارد می‌کرد. داستان سربازانی که از جنگ افغانستان باز می‌گشتند یادآور این هزینه‌های بی‌پایان بود. سربازانی خسته، زخمی و سرخورده از نظامی که حتی نمی‌توانست نیازهای آنها را تأمین کند. در این میان مردم عادی بیشترین آسیب را می‌دیدند. زندگی در شوروی دهه 1980 برای اکثر مردم به معنای تحمل کمبودهای روزمره و کنار آمدن با ناکارآمدی سیستم بود. برای مثال، آنا، زنی که در مسکو زندگی می‌کرد، می‌گفت:
برای خرید 1 کیلو گوشت باید ساعتها در صف ایستادیم. اما وقتی نوبت به ما می رسید گوشت تمام شده بود. به خانه که برمیگشتم بچه هایم را گرسنه می دیدم. این وضعیت بحرانی با نشانه های آشکاری از فروپاشی همراه بود. قفسه های خالی فروشگاه ها، کارخانه های بیکارایی که محصولاتی بی مصرف تولید می کردن و صفهای طولانی در خیابان ها. این تصویر به خوبی نشان میداد که نظام شوروی در حال از دست دادن اعتماد مردم و توانایی خود برای مدیریت اقتصادی است. با ورود به دهه 1980 آینده‌ای تاریک برای اتحاد جماهیر شوروی رقم می‌خورد. کمبود کالاهای مصرفی، کاهش درآمدها و ناکارآمدی‌های ساختاری به همراه فشارهای اجتماعی و سیاسی نشانه‌هایی از یک فروپاشی قریب الوقوع بودند. مردمی که روزگاری به انقلاب و آرمان‌های آن ایمان داشتند، اکنون دیگر نمی‌توانستند سختی‌های روزمره را تحمل کنند. آنها به آرامی از نظام فاصله گرفتند و این بی‌اعتمادی زمین ساز بحران‌های بزرگ اجتماعی و سیاسی شد. ادامه این داستان را در قسمت‌های بعدی خواهیم خواند، جایی که تأثیرات این بحران اقتصادی بر جامعه و سیاست شوروی بررسی می‌شود.